که دم این حرم میرسم تموم میشه قصم، حالم جا میاد. کجا این قدر فاطمه حس میشه، کجا این قدر بوی زهرا میاد. دست بالا. عمریه تو گرفتاری، دل خوشیمون همین صحنه، رو ذریح چهار گوشش چادر فاطمه پهنه. حالا همه بهترین دختر دنیا یا معصومه، بهترین. بعضیا با اشک دارن میگن بهترین دختر دنیا. حالا این یه بند و دل بده. آهای مردهای زمین بشنوید، یه دختر همه اعتبار قمه. آهای عاشقای مدینه بیاید، به والله بقی صحن این خانومه، به والله بقی صحن این خانومه. اهل بیت رسول الله خونه دارن تو شهر قم. حضرت معصوم عینه، حضرت فاطمه از مردم، بهترین دختر دنیا یا معصومه، بهترین. به به، دستتون رو پایین نبینم. بهترین دختر دنیا. آدم در خانه کریمه دست خالی اومده، دست بیاره. بهترین دختر دنیا یا معصومه، بهترین دختر دنیا.